سلام. رادیوی آزادی همه زنان مادران را به مناسبت روز مادر 8 مارس تبریک میگوید. تا سال 2009 این جشن در تاجیکستان نیز چون در اکثر کشورهای جهان روز بین المللی آزادی زنان نام داشت. ولی از آن سال به بعد با فرمان رئیس جمهور این جشن روز مادر نام گرفت و شاید هدف این است که در جامعه به مادر احترام و اعتباری بیشتر قائل شوند. به همین سبب ما تصمیم گرفتیم در این صحبت نگاه افکنیم به همین احترام و اعتباری که مادر تاجیک در جامعه امروزی تاجیکستان دارد. در این صحبت با ما از استودیوی رادیوی آزادی در شهر دوشنبه شهریه ادهمزاد شاعره نامدار تاجیک همراه هستند. خانم ادهمزاد خوش آمدید. جشن زنان به شما مبارک باشد. تشکر، زنده باشید. ببینید خانم ادهمزاد، در آغاز میخواهم به صحبت یک مادر درباره تشویش‌هایش و روز و روزگارش گوش دهیم، سپس صحبتمون را ادامه میدهیم. اون چی که خواست دل بچه‌ها باشد من به اونها تامین کردم. با وجود همینم زندگی خیلی در عائله آموزگار زندگی میکنیم. ما میسر نمیشیم که با این فرزندامو به هر یک تینها صاحب کامپیوتر شویم یا صاحب نوتبوک شویم. هست در خانه یک تو هست کامپیوتر نوتبوک هست، با نوبت فرزندان میتونن مشغول شوند با اونها. یا لباس وای میشود سر و لباس با. خانم ادهمزاد، سخنانی که این زن از زندگیش به زبان آورد تنها خاص خودی همین زن و خانواده اش است یا شما فکر میکنید که این یک نمونه است و به زندگی اکثر زنان تاجیک یا مادران تاجیک مانند می باشد؟ طوری که میگوین 4 اشکالش بتون است و این زن واقعا درست گفته است و چطوری که شما گفتید خاص یک خانواده نیست، خاص چندین خانواده های تاجیکستان است که به همین مشکلات، به همین درد، به همین رنج گرفتار هستند. آیا مادر امروزه تاجیک می تواند بیشتر پایبند شرایط باشد و آیا می تواند همه خواستهای خود را در زندگی اجرا کند؟ با اون معاش و با اون ماهانه، با اون نفقه پولی، با اون چیزی که امروز در تاجیکستان مردم میگیرن نمیتوانند که خواسته های خود را 100% اجرا کنند، خواسته های خود را عملی کنند، چون امروز یک دوری خیلی مشکلی از لحاظ اقتصادی، از لحاظ مالی زندگی زن، البته نه همه ولی اقلیت زنهای تاجیک نمیتوانند که مثلا هر چیزی که میخواهند، حتی من میخواهم که در روز مادر یک کرته نو داشته باشم ولی نمیتوانم برای خودم این کار کرده باشم. گمان میکنم که هستن در ردیف من زنهای بسیاری هستند که مواجه همینطور زندگی فقیرانه هستند، ولی به هر صورت گپ در سر آن نیست. گپ در سر آن است که زن باید رسالتی زن بودنش، کدبانوی خانه بودنش، مادر بودنش را حتما که اجرا کرده تواند. در روستاها واقعا چیزی نیست که زنا را مثلا به هم بیارد، زنا در یک جای کار کرده باشند. من ناحیه ها میروم، واقعا خیلی متاسف میشوم که زنان ما همه بیکار هستند و نه همشون صاحب کار، بغیر از آن که معلمه ها کار میکنن، ولی زنهایی که مثلا شوهراشون در مهاجرت هستند، پسراشون در مهاجرت هستند، همه چشم براه هستند و در خانهشون بیکار هستند، جای کار نیست. ببینید با این همه که زنها خودشون را مثلا بیکار میگویند، ما اگر به زندگی آنها از صبح، یعنی از زمانی که آنها چشم خود را صبح باز میکنند تا شب وقتی که میخوابند میبینیم که آنها یک لحظه بیکار نیستند، آرام نیستند. ما اگر گوییم که کاری خانه کنیم از سحری تا بگه کاری ما تمام نمیشود. ولی شما میگویید که زنهای ما از سحری تا بگه در پشت کار هستند، ولی من میگم که نه. من در جای زندگی میکنم که صبح من با همین سن سال حالیم کار میکنم، ولی زنهای میبینم که خیلی جوان هستند، همسال دختری من شاید باشن، ولی از صبح تا شام بعضیشون در پیش همون دهلیز خانهشون میشینن، بگه میرون بود میدروین. بله تشکر خانم شهریه. یک نکته را یادآوری میکنم که همکاری ما امریدین عالیموف در شهر دوشنبه درباره
تشویش های مادر تاجیک از چند نفر ساکنان نظر پرسید و ببینیم که آنها چی میگویند. البته جامعه به مشکلی نیست، مشکلی جای دارد، ولی به همه این نگاه نکرده مادران ما باید رو افتاده نباشند، همه وقت با سربلندانه از همه مشکلی ها گذرند. خوشبختی مادر تاجیک در آن است که همه وقت فرزندانشان سالم در برشان باشند، شوهرانشان در برشان باشند. فکر میکنم در همین است. من همه مادران تاجیک را با این روز 8 مارس تبریک میکنم. بگذار مادران و خواهران همه وقت همین خیلی خوشبخت و زیبا باشند. من فکر میکنم که آیسته آیسته همین مشکلی های زن تاجیک امروز نه فردا راه حل خود را می‌یابد و من فکر میکنم که زن‌های تاجیکستان بهترین زن‌ها، خوشبخت‌ترین زن‌ها هستند. در جامعه امروزی تاجیک بسیاری از مردان خانواده ها رو به مهاجرت آوردند، به مهاجرت مهنتی یا کاری که میگوییم. زنها تنها ماندند با سرنوشت خودشان، با تشویش‌هایی که در روزگار دارند، با کودکانشان. شما درباره زندگی اونها چی نظر دارید؟ البته اون زنها یعنی هم مرد هستن هم زن هستن، خیلی مشکل است برای اونا خیلی مشکل است که مثلا هم نقش پدر میبازن هم نقش مادر. و زنهای دیگر هم یک گروهی هم هستن که شوهرشون خیلی کمک خوبشون میکنن. با تشکر از شما صحبت امروزه را با امید روز و روزگاری خوش به همه مادران به پایان میبرم. بار دیگر به شما و در سیمای شما به همه مادران تاجیک عید را مبارک میگویم.